ده پرچه ویدیو که ده سروک مسعود بارزانی بحثا رولا فرانسه ده پشتوانیا گل کرد و هرما کردستان ده دکه هرها پیوندین جده سالان و نوبر هر دو آلیان ده نشان ده سروک مسعود بارزانی بحثا نواروکا پیاما نمر بارزانی جبو سروک فرانسه شارل دیگو و برسفا دیگو بو گل کرد که هرها بارزانی آماجه برولا گرینگ یا خانم دانیال میتران هفجینا سروک فرانسه فرانسوا میتران دکه و باندورا و پشتی سردان خواه جبو هرما کردستان ده سال هفته و یکی ده بلند نرخینه کوچاوا ده راپارین نوتو یکی ده جی قهرمانیا گل کردستان استمکاری و زورداریا کو سر وان ده هاتیه مشاندن جبو درفه والید و گوست هروها آماجه به سردان وزیر درفه یه فرانسه برنارد کوشنر جبو هرما کردستان دکه و بریارا دامزراندنا پزیشکن به سینور جبو درمان کرنا بریندار و زیان دیتین تو باران و بمباران رژیم بحث جبو سر گل کرد دکه جناب بارزانی نامه که بو جنرال دیگول نوسی بگو من ازانم و تفهمی شکم فرانسا مصالحی هیا بلام لهمان کاتیج ده حزکم جناب دلنیابی که ام فروکانه بو کشتنی جنو منال کرد بکارده و بو سوتاندنی دهاتی کردستان تنها اموی ام آگاداریا بو جناب نامه کی برد یک سر جنرال دیگول عقدکی لغو کردو نیهشت و فروکانه به عراق بدریم من تا ماوم فرمسککانی خاطو دانیال میتران لبیر ناکم سال 89 که بو یکم جار به خدمتی گیشتم که باسی درد و عشق و آزاری گلی کردی کرد و آوارکانی کرد که او وقت چوبون بو ترکیه و چه بسری ملت هاتو و دوای عملیات انفال و کیمیاباران براستی او بو یکم جار بو حسب کم که براستی کرد کسی که هیا لأوروپا که به سوزه و به دلسوزیه و به هسته که زور زور برزه و پشتیوانیتی و هیچ نبی وجدانن آزاری او گله چش ولی راپرینی نواتوی که جاری کتر سردانی کردستانی کرده و چند جاری تریش سردانی کردستانی کرد و زور پیوندی که زور زور دوستانشی درست کرد هر وها لیادم ناچی که بو یکم جار جنابی سروک میترانم بینی لسال 1992 که هستم بمینی گو بگلی کردستان بله دوست اکتان هیا لفرانسا فرانسوا میتران و تا من لیره بم پس راز به ایمه لپشته وین من لیرش نبم ملتی فرانسا لپشته و داری لیره دوم دموی بلیم که لگل ملتی فرانسا و لگل برپرسانی فرانسا پیوندی که دوستانه من هیا و اما امیده که زور من هیا که لآینده جدا او پیوندیانه روز بر روز بره و پیشتر اچ لهر کویک بی تو دوسته که زور زور نزیک و خوشویستی و بو ایما پیروزترین و بشرفترین نو و رمز پیشمرگه اما پیدانه تو پیشمرگه کردستانی داره کتر پیروزبایی تان لیدکم و هر سرکوتو بی و زور سپاس